درود، وقتتون بخیر. امروز 12 دسامبر 22 آذر در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به بیت کوین یا دامیننس های بیت کوین، ببینیم چه اتفاقاتی میتونن واسه ما رخ بدن. قبل از اینکه من بخوام به خود چارت نگاهی بندازم، یه سر میزنیم کانال تلگرامیمون، اخبار روز دنیا رو یه مروری با هم داشته باشیم. دیروز توی اپ های متا مثل فیسبوک، واتساپ، اینستاگرام یه اختلالی اتفاق افتاده بود که یه اختلال گسترده‌ای هم بوده، جهانی بوده و فکر کنم امروز این اختلال حل شده باشه. سر بزنیم به هشتگ جنگ‌های کریپتوییمون. کشور کنیا تو قاره آفریقا هم اومده وارد جنگ‌های کریپتویی شده و اتحادیه آتش نشانی ملی کنیا بیت کوین رو به ترازنامه خودش اضافه کرده. خب این یه خبر مثبتیه. افزایش موجودی تتر رو ما میتونیم ببینیم. شرکت تتر 1 میلیارد دلار یا همون یو اس تی رو توی خزانه تتر روی شبکه اتریوم ضرب کرده، یعنی ERC20. خب اینم باید میتونه مثبت باشه، ولی خب هزینه تراکنش غالبا بالاتره. یه نگاهی هم به ایلان ماسک داشته باشیم که حواشی خیلی زیادی روی کریپتو داره. طبق گزارش‌ها ثروت خالص ایلان ماسک رکورد جدیدی رو زده، به 400 میلیارد دلار رسیده و عبور کرده. بازرس کل ایالت آلاباما یه پیشنهادی داده به حالا هیئت و گفته که ذخیره استراتژی بیت کوین برای تقویت تراز مالی ایالات متحده ایجاد بشه، به عنوان وثیقه برای بدیهای آینده استفاده بشه. هنگ کنگ هم وارد این جنگ شد و یکی از قانونگذاران هنگ کنگی پیشنهاد کرده که دولت باید بررسی کنه و رمزارز رو توی ذخایر مالی خودش بذاره و از صندوق مبادلاتی برای خرید و نگهداری اونها استفاده کنه. دولت هنگ کنگ اعلام هم کرده، گفته دارایی رمزارز جزو اهداف سرمایه‌گذاریش نیستن، اما احتمال سرمایه‌گذاری محدود مرتبط با رمزارز رو رد نمیکنه و تایید کرده که این میزان قرار بسیار ناچیز باشه. عقب نشینی ایتالیا که چند ماه قبل مالیات بر سودهای حاصل از کریپتو 40% اعلام کرده بود، اعلام عقب نشینی کرده و قصد افزایش برنامه‌ریزی شده مالیات بر سود سرمایه رمزارزها رو کاهش بده. خب این خبر خیلی مثبتیه. قانونگذارا هم تایید کردن که این افزایش به طور قابل توجه توی فرآیند پارلمانی تعدیل میشه. اولش دولت برنامه داشته مالیات رو 26% کاهش بده، به 42 تا ماه دسامبر افزایش بده، اما به دلیل محبوبیت فرزایند سرمایه‌گذاری رمزارزها عقب نشینی کردن. هوش مصنوعی گراک تو شبکه ایکس. ابداع هوش مصنوعی که میتونه پست ایکس رو توضیح بده. این قابلیت از طریق دکمه زیر پست تو دسترس کاربران قرار میگیره، اما در حال حاضر این قابلیت برای تمام پست کاربران ارائه نشده و تو نسخه وبشه، یعنی از وب اپش میتونید استفاده کنید. بریم دوباره سراغ جنگ‌های کریپتویی. این بار میریم سراغ هند خودشو بالاخره یه تکونی داد، اومد یه حرفی در به کریپتو زد و میخواد یه اقتصاد مبتنی بر ارز دیجیتال بانک مرکزی CBDC را بندازه. شاکتی کانتا رئیس بانک مرکزی هند که به زودی دوره کاریش هم تموم میشه، بر پذیرش تدریجی روپیه دیجیتال تاکید کرده. اخبار CPI ما دیروز داشتیم که من تو بخش فارکس مفصل راجبش توضیح میدم واسهتون. صرافی ژاپنی تو بازار آمریکا بالاخره بعد از تلاش چند ماه کوین چک، بزرگترین صرافی رمزارز ژاپن، برای اولین بار تو شاخص نزدک حضور پیدا میکنه. این اخبارش ما پوشش داده بودیم قبلتر و اخبار به شدت زیاد بوده تو این یکی دو روزه. تولید دوباره شرکت ریپل به طور رسمی تایید کرد برای استیبل کوین خودش یه حالا اقداماتی که داره انجام میده، هنوز اونقدر مشخص نیست. و تون و کشور امارات در شهر ابوظبی پایتخت امارات یه توسعه بلاکچینی ها دارن انجام میدن و یه بلاکچین تون یه حالا توسعه به نام ADGM توی کشور امارات داره انجام میده. و از طرف دیگه تتر هم توی ابوظبی پایتخت کشور امارات به رسمیت قانونی شناخته شده. خب این اخبار به شدت مهم باشه. از زمانی هم که کشور امارات گفت که ما مالیات بر ارز دیجیتال رو کمتر می‌کنیم، این خبر خیلی میتونه مثبت‌تر باشه. حالا یه سر بزنیم به بیت کوین و اتفاقاتی که توی این مدت واسش رخ داده. چیزی که من دارم روی هفتگی بیت کوین می‌بینم، ما یه روند صعودی رو داریم، همچنان صعودی باقی موندیم، نه نشان از اصلاحی داریم نه نشان از ریزشی داریم، مگر این اصلاح زمانی باشه. در کلیاتش همه چیز مثبت سودیه که اصلاح زمانی به نظر من برقرارم هست. کندل هفتگی 3 روز 16 ساعت دیگه بسته میشه و ما یه شده رو به پایین داریم. فشار فروشندگان فشار خریداران به شدت زیاده. ما دوباره تا 101,000 102,000 رفتیم بالا و نتونستیم اونجا حالا تثبیت بدیم توی روزانه یا تایم‌های پایین‌تر و هول و هوش 100,500 تا الان داریم بازی می‌کنیم. این فشار خریدارا و این اصلاح زمانیه تونسته کندلا رو یکم رو به بالا سوق بده، اما هنوز جا داره که یکم بیشتر اصلاح زمانی داشته باشیم. این حالا بستگی به شرایط مختلف داره، پس نمیشه خیلی
نسبت بهش تحلیل زیادی داشت. فعلا فقط میتونیم ببینیم توی کانال هفتگیمون هستیم، رو به بالا داریم میریم، فقط یکم این فشاره کمتر شده چون داریم آروم آروم به سقف هم نزدیک میشیم، یکم این فشار کمتر شده ولی همه چیز مثبت کلیاتش. خب این خیلی خبر مثبتیه. توی روزانه اینجا کندلا اومدم به کیجنسن برخورد کردم و بهتون چند تا سناریو دادم. از کیجنسن دقیقاً حمایت شدن، دو تا شادو زدن. کندل بعدیش کندل مثبت سعودی بود. خب یه خبر مثبتی بود که واسه ما زده شد. ما اگه اینجا رو میشکستیم میتونست دلیل بر این باشه که ما بخوایم ریزشی بشیم که خب همچین اتفاقی نیفتاد. کندلا نسبتاً کندلا خوبی هن. اینجا یه کندل برگشتی ما میتونیم ببینیم. این نشان از روند سعودی ها قوی تر میکنه توی روزانه. اصلاح زمانیه توی روزانه واسه من برقرار شد. این من همچنان بهتون میگفتم که اصلاح الان برقرار شده. ما اینجاها بودیم، اینجاها اصلاح نیاز بود. اما بعد از اینکه اینجاها ما یه نوسانی داشتیم به اب نزدیک شدیم، کندلا به خطوط نزدیک تر شدن، یا حالا بگیم خطوط به کندلا نزدیک تر شدن، هیچ فرق واسه ما چنان نمیکنن. خطوط هم شکل و شمایل بهتری گرفتن، فاصله شون رو با خودشون درست کردن. این دهانه اب بزرگ، به شدت دهانه اب بزرگی داریم. خب این کندی روند روزانه رو بهمون نشون میده. اما خلاصه اینه که ما مثبتی یه شیب رو به بالا بگیریم ما میتونیم پامپ قیمتی تا 112,000 تا حتی روی بیت کوین ببینیم. این مثبت ADX هم حجم نداره، داره رو به پایینه، یعنی بهتره اینجوری بگم که موردی پیش نیاد. تحلیل زمانیایی که کرده بودیم، اینا من پاک میکنم. تحلیل زمانیایی که کرده بودیم اینجا من بهتون گفتم که ممکن یه حرکتی بزنه، دقیقاً اینجا یه دونه کمترش باید بکنید دیگه. اینجا روند سعودی شد دیگه، نمیدونم چه جوری بعد تحلیل زمانی انجام داده بشه. دقیقاً به همین نقطه که رسید برگشتی داشتیم، حتی تحلیل قیمتی زمانی همزمان با هم بودن. اینجا هم که کندل سبز داری می‌بینی، نگاه کن یه شادو به شدت زیادی رو به پایین داره برگشت کنه. این خودش هم یه نوسان بزرگی با تحلیل زمانی داره بهمون نشون میده. فعلا دیدی که 4 ساعته داره بهم میده یه دید فشردگیه. این فشردگی میتونه واسه ما مثبت باشه. این خط صدرنگ ما شکسته شد اما خیلی اعتباری واسه ما نداشت. من انتظار اعتبار بیشتری داشتم، البته که خیلی اذیت کرد، بعدم قوی شکستش رفت به بالا. باید دید این حرکت سوری که کندلا داشتن خودت توی اب جا موندن و ببینیم این کندلا میخوان بیان مثلا به اینجا پول بک بزنن، بعد از اینجا پاشن و خطوط هم مثلا کیجنسن هم بخواد پاشه رو به بالا به سمت کندلا بره و همراهیشون کنه. ما اینو باید توی چارت ببینیم تا زمانی که حرکت سودیمون رو تایید کنیم. فعلا دوتا شادو رو به بالا داریم که فشار فروشندگان تو 4 ساعته نشون میده. این میتونه دلیل زیادی داشته باشه، مثل اینکه ما داریم به کریسمس نزدیک میشیم، اخبار CPI هم اومد، کلی اتفاقات مختلف هست. ولی به نظر من این شادوهای رو به بالا چیز آنچنانی نیست و ما به زودی زود میتونیم حرکت سودیمون رو داشته باشیم. ADX هم حجم آنچنانی نداره متاسفانه. واسه ما با خوردن حجم میتونیم لول بالاتر رو ببینیم توی بیت کوین. اینجا بریم 2 ساعته. کندلا که رو به بالا حرکت کردن، ابر سبز رو رفتن بالا. من اینجا یه دونه سری بندازم، ما اینجا رو حالا در نظر بگیریم. من یه نوشته هم بنویسم، فیک بریک اوت تویچ، اینا داشته باشیم اینجا تو یادمون بمونه که اینجا یه فیک بریک اوتی انجام شده. این میتونه نشان از این باشه که من کوچیکش کنم، این میتونه نشان از این باشه که ما بخوایم برگردیم و این منطقه رو حالا یه پس بگیریم، چون یه فیک بریک اوتی بوده، ابر شکسته و ابر سبزم رفته رو به بالا. کندلا رفتن، تنکانسن همراهیش کرده، کیجنسن ما بقیه خطوط موندن، ابرم موندن. این نشان از برگشت داره، دیگه افتاده. اینجا فلت اسپن بی رو ما میتونیم ببینیم. با فلت شدن اسپن بی ما نشان از برگشت رو داریم. اصلاح تا کجا میتونه اتفاق بیفته؟ میتونه تا این منطقه باشه، تا اینجا باشه 98 تا 122 میتونن تا اینجا باشه که خطوط برن به بالا. این بستگی داره خطوط چقدر حرکتی بخوان واسه ما انجام بدن. خطوط پیوت پوینت رو آپدیت کنم واسهتون. بریم سراغ خطوط پیوت پوینت. لولامون اومده بالاتر، لول ریزشیمون یه فاصله هم بینشون افتاده. این از لولای پیوت پوینت همون. یک ساعت وقتی دونه دونه میایم پایین تر شکل شمال چارت هم بهتر میشه. یه ساعت داریم میبینیم که تنکانسن کندل داره همراهی کرد، کیجنسن هم
تقریبا همراهی کرده، ولی با این ریزش کی جنسن تونسته خودش رو برسونه. ما دیگه این ابر رو، ما دیگه این کانالا رو اعتباری واسش نداریم، ولی حالا من میذارم ممکنه در آینده نزدیک دوباره بخوایم اعتباری بهشون نشون بدیم. فعلا داریم میبینیم که کندلا اومدن زیر کی جنسن زیر تنکانسن فلت، کی جنسن فلت، اسپن آ اسپن بی فلتن و 6093 هم فلتن. یک کراس برابریه ولی 93 روی 63 هست. خب این دیده نزولی ها بهمون میده. ایدیکس هم داره به پایین حرکت میکنه، یعنی حجم کمتر ما داریم. با حرکت سودی ممکنه ایدیکس هم رو بالا حرکتی داشته باشه. واسه نزول بخوام تارگت بهتون بدم که من خودم اصلا بازی میکنم، پیشنهادم نمیدم باز کنید، میتونه بعد از همین کف ماهیانمون باشه، سقف ماهیانمون باشه 90608 میتونه موقعیت خوبی باشه واسه ما. و واسه لانگ هم بعد از اینجا با در نظر گرفتن ریسک کار میتونه موقعیت خوبی باشه، پایینتر هم میتونه بیاد. توی 15 دقیقه داریم میبینیم کراس نزولی انجام شده. کراس 6093 هنوز صورت نگرفته. اگه بخوان کراسی انجام بدن باید بیان اینجاها یه همچین نقاطی یه کراسی انجام بدن، پس باید منتظر مون. واسه نزول میگم فشار نداریم مثلا، داریم هم میبینیم نسبت کندل قرمز به سبزم تقریبا زیاده. فاصله اوکی، گپی افتاده که کندلا هم وارد اون گپ شدن. فعلا دیده کلی ما نسبت بهش دیده سودی میتونه باشه. توی نیم ساعت هم یک کراس نزولی انجام دادیم ولی اصلا کراس نزولی اعتبار واسمون نداره. بعد ایدیس هم حجم رو به پایین داره، اسپن آ هم رو به پایین داره حرکت میکنه. این نشان از نزول رو بهمون میده همه اینا. ولی اینکه مثلا تا کجا بیان، ممکن تا اینجا بیان و بعد بالا برن، خیلی آنچنان نزول نداریم. مگر اینکه اتفاق غیر منتظره ای بخواد بیفته، مثل اینجاها که یه اتفاق غیر منتظره افتاد. بخوایم یه اتفاق غیر منتظره رو داشته باشیم، اصلاح تا اینجا یه لولمونه اینجا، بعدش حالا نسبت به زمان باید نسبت بهش اقدام کرد. اما دید نزولی اصلا نداشته باشید، نزول رو فراموش کنید. من دیگه سیگنال نزولی هم نمیخوام بهتون بدم، تو این چند وقتم اشتباه بوده که سیگنال نزول دادم بهتون. و من فقط می‌خواستم اگه پوزیشن لانگ یا دست دادید جبران بشه، ولی از این به بعد دیگه نمیخوام بدم که دید اشتباهی هم بهتون نداده باشم. بیت کوین سعودی در نظر بگیرید، توی فیوچرز، توی اسپات بیت کوین در نظر بگیرید که ممکنه تا 112000 تا 120000 تا حرکت داشته باشه. بریم دامیننس بیت هم یه نگاهی داشته باشیم. دامیننس بیت کوین توی 4 ساعته یه حرکت نزولی داشت، اومد ابر شکست. گفتم ابر انقدر بزرگه و قوی بشکنش، قوی هم شکستش. ولی خب لول‌های زیادی این بالاها داشتیم که نتونست رد شه، اومد توی ابر دوباره داره نوسان میکنه. هنوز شکل و شمایل اوکی نداره توی 4 ساعته. توی 2 ساعته از ابر سبز داره میاد پایین، توی 4 ساعته خب ابر هنوز قرمزه. من دونه دونه تایم‌ها رو نشون میدم بهتون. اینجا مثلا باید بیاد از اینجاها رد شه، بیاد از اینجا رد شه که اعتبار داشته باشه، در غیر این صورت اعتباری نداره. کلاس نزولی انجام شده، شکل خطوط بدن، هنوز کلاس 6090 صورت نگرفته، ارام هنوز کلاسی انجام نداده، ADX هم حجمی نداره. واسه اینکه ما حالا بخوایم دیدی بگیریم، الان فعلا که آلکونا بهترین موقعیت رو میدن، صعود بیت کوین همراه با ریزش دامیننس. واسه لانگ دامیننس بعد از همین 57.35% بهترین جا و بهترین نقطه است. واسه شورت، واسه آلتکوینا که رد شده، یعنی اینجا بهترین جا بوده که بخوایم اقدام کنیم که رد شده. این واسه دامیننس. و کوتاه دیگه توضیح میدم که خودتون در جریان هستید. 4 ساعتش هم بریم. 4 ساعته دامیننس تتر هم بعد از اینکه ابر شکست اینجاها ما میتونستیم ایده سودی بگیریم، ولی خب من بهتون گفته بودم که اینجا تا زمانی که معتبر نشکنه نمیتونیم. همینطور هم بود، همراهی نکردن خطوط کندلا رو. الان داریم توی ابر نوسانی میدیم، شکست اینجا میتونه بد باشه واسه ما. من دوست دارم یه سودی داشته باشیم و حداقل از اینجا رد شیم یا از نقاط بالاترش بخوایم رد شیم. کراس 6093 داره صورت میگیره، میتونه اینجاها باشه، کندلا هم بیان از اینجاهای رد شن و به پایین حرکتی داشته باشن. دیده اوکیه، یعنی ما میتونیم دامیننس نزولی ببینیم. دامیننس تتر رو توی 2 ساعت رد شدن از جایی که معتبر بوده، میتونه توی 4 ساعت هم همین حرکت رو بزنه. چرا میگم میتونه بزنه؟ چون اینجا یه فلت اسفن بیا داریم، میتونه جمعش کنه بره بالا. این جمع شوندگی تا اینجاها میاد، بعد ما میتونیم رو به پایین که حرکت کردیم، اینجا که اومد رو به پایین حرکت کردیم، از 4 ساعت هم دیگه تاییدش رو بگیریم. این هم پس از دامیننس تتر ما دید نزولی مون میتونیم داشته باشیم. واسه نزول اینجا، واسه لانگ هم فعلا من اینجا رو میذارم واسهتون، اینجا رو میذارم واسهتون. خطوط پیوت پوینت هم آپدیت کنم. خطوط پیوت پوینتی که نزولی هم بخواد باشه،
اینم از خطوط پیوت پوینتمون. با در نظر گرفتن این خطوط شما خودتون انتخاب کنید که کجا میتونه واسهتون بهتر باشه تا بهترین موقعیت ها بگیرید. از دست ندید، موقعیت ها به شدت طلای، فرصت همیشه هست ولی این فرصت ها کمتر هست، پس حواستون جمع باشه. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، اگر نظر انتقادی دارین توی کامنت ها واسه من بنویسید، اگر کلا تحلیل خوشتون اومد میتونید دیسلایک کنید. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.